سلام دوستان، خسته نباشید. خوش اومدید به یه ویدیو جدید از چنل ما. دوستان امروز بهتون بگم که چگونه یه موتور 125 رو ارتقا بدیم به بالا. واسه ارتقای یه موتور 125 چه وسایلی نیاز داریم و چه وسایلی رو باید ارتقا بدیم به بالا که موتورمون بیشتر راه بره. تا آخر ویدیو همراه ما باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. خب دوستان، قبل هر کاری که میخوام یه موتور ارتقا بدیم، میخوام موتورمون بهتر راه بره، حالا کار انجام بدیم. کارمون چی؟ اینه که بولبرینگای چرخا رو با میلش رو چکار کنیم؟ روان کاری کنیم. بعد زنجیر رو حتما گریس بزنید و این بولبرینگ چونه یا چطوری گریس بزنیم. با یه چاقو میای این در پوششو میاری بیرون و این قسمت نگاه کنید، خود کارخانه اینو گریس زده. پس داخل این گریس کاری میکنید، مثل این داخلش گریس میذارید. گریس که گذاشتین در پوششو بر جاش قرار میدید. خب این اولی مرحله من بود که یه بولبرینگ رو چگونه روانکاریش کنیم. این از روانکاری بولبرینگ. خب بعدش میل چرخ عقب و جلو بولبرینگ های هر دو تا چرخ رو باید چکار کنیم؟ گریس کاری کنیم. بعد میل هاشون رو گریس کاری کنیم. 100% این میل ها رو گریس کاری کنید که به خوبی جاب انداخته بشه. خب این دومین مرحله. سومین اینه که کاربرات، این قاشق کاربرات ما بهش میگیم قاشق کاربرات، چیکارش کنیم؟ بیایم ارتقاش بدیم. چگونه؟ یه برش بدیم. این قاشق خود موتور بوده، الان ما ارتقاش دادیم مثل این شده. این بالاشو چیکار میکنید؟ یه برش میدی به این اندازه مثل این. بعد این دورورشو یه سنباده میزنی تا توی کاربرات موتور به خوبی بره داخلش و بیاد بیرون. گاز موتور بیشتر بره تا آخر، تقریبا یه اندازه یه چند میلی بیشتر موتورتون گاز میخوره. بعدش اگر فقط میخواین موتور 125 رو بدون این که امکانات سلندر و میلنگ اینا شد درست کنید، چیکار کنید؟ یه برقش رو تنظیم کنید. برقش رو ترانزیستور برق رو دوبل میکنه. مثل این جنس خوبیش نیست، ولی خب من فقط همین رو داشتم. تقریبا متوسطه، خیلی خوبم نیست، خیلی بدم نیست، ولی خب فقط همین جنس رو داشتم که بهتون فقط نشون میدم که چیکار کنید. اینو روی موتور ببندید که موتور برقش تقویت بشه. کجا اینو میبندید؟ این بوبینی که توی پوسته طرف فلکی هستش که داخل موتور بسته میشه، اینه. این مال استارتیشه. سیم هایی که ازش بیرون میشن 5 تا هستن. نگاه کنید، این 5 تا هستن. شما چیکار میکنید؟ به این 4 تا کار ندارید، فقط به این مشکی و یک رنگ قرمز روش هست به این کار داریم. اینو از وسط قیچی میکنید. از وسط که قیچی کردید، موقعی که این از داخل این پوسته‌ای که روی موتور است بیرونه، اینو از وسط قیچی میکنید. بعد قیچی کردید یه سر سیمو از این ترانزیستور رو میاره اینور میبندی و یکی دیگه رو اینور میبندی. بعد تموم کار، دیگه چیزی نداره. برقتون یکمی، تقریبا یکمی، خیلی زیادم نه، تقریبا یکمی برق شما رو تقویت میکنه و فشار برق دهی رو یکمی بالاتر میبره. اینم از بوبینمون شد. خب اگر این موتور 125 بود که یک کاربراتشو ارتقا بدیم، اون سوزنایی که داخل داره میتونیم اونا رو ارتقا بدیم. اگر میخوام یه موتور 125 فقط ارتقا بدیم، گفتم فقط یکی این که قاشق کاربراتشو برش بدیم. بعد روانکاری بولبرینگ های چرخا، گریس زدن میل های چرخا، بعد بستن یک ترانزیستور روی تقویت بر روی موتور تا این چیزا رو ببندیم. بعد یه چیز دیگه، مهمترین چیزش اینه که
هواکشی که در از پشت کاربرات میاد اونو خالی کنید طوری که نفس موتور راحت بیاد بیرون از لوله. هر نفسی که میکشه از اونور، نفسی که از اون هوایی که از طرف هوا براش میاد اون کامل آزاد باشه تا موتورتون بهتر نفسش راحت باشه و راحت‌تر اون هوا رو از لوله بزنه بیرون. این 4 تا قسمت شدن، اینا رو 100% انجام بدید تا موتورتون ارتقا پیدا کنه. به موتور 125 150 200 همه اینا رو میتونید این 4 تا گزینه رو انجام بدید و درستش کنید. بعدش اگر میخوام موتور رو کلا ارتقا بدیم، این چیزایی که گفتم اینا رو انجام بدین. بعد که اینا رو انجام دادین چیکار کنید؟ شاتون 125 میخوای این شاتون 150 رو روی 125 بزنیم، میتونید بزنید، ولی یک کمی با هم فرق دارن. این یک کمی 150 یک کمی کلوفتیش بیشتره و 125 یک کمی کمتره. نگاه کنید چقدر با هم فرق دارن و یک کمی هم 150 از 125 بزرگتره. نگاه کنید این قسمت یک کمی بزرگتره. خب میخوام موتور میلنگ 125 بعد 200 کنیم، باید میلنگش عوض بشه. اینا شاتون 200 سی سی با هم فرق دارن. مثلا این شاتون رو کنار روی مثلا روی این 150 بذاریم با هم مقایسه کنیم، نگاه کنید چقدر با هم تاثیر دارن، یک کمی بزرگتره. خب شاتونش ارتقا دادیم، میلنگش رو ارتقا دادیم، بعد چیکار میکنیم؟ میای سلند یا اون پوسته ای که شما موتوری که پوسته اگر 125 باشه، مثل این 125 باشه، اینش جایی که این به پوسته وارد میشه باید اون برش بخوره. کجا برش میخوره؟ بعد ببری تراشکاری تا با 100 برش بده، بعد یه سلند 150 یا 250 روش جا بیفته. خب الان نگاه کنید مقایسه از سلنده. نگاه کنید سلند چقدر تاثیر داره. این 125 خب 125 میخوام اندازه گیریش کنیم، نگاه کنید چقدره. خب 125 150 چقدر تاثیر داره. تا پستانمون بزرگتر باشه، موتور بیشتر محفظه هواش بیشتر میشه و بیشتر موتور راه میره. 200 هم از 150 125 خیلی بزرگتره. اینه 150 125. خب بعد ارتقاء میلانگمون، بعد ارتقاء سلندمون چه کار میکنیم؟ میان موتور رو سرسلندش رو درست میکنیم. سرسلندش رو چه کار میکنیم؟ ارتقاء میدیم به مثلا اگر 125 میاد 150 میکنیم، 150 اگر 150 میخواید 200 کنید میاد 200 میگیرید. سرسلند 150 یا 125 میبرید تراشکاری، بهش میگه آقا بیا این سیتایی که اینجا هست این دورش اینا رو عوض میکنی واسمون. اینا رو که عوض کنی بعد سوپاپ 200 وسط جا بندازه، میاد اینا رو وسط این دورش عوض میکنه، بعد یه سوپاپ بزرگتر این سیت بزرگتر وسط جا میندازه و موقعی که داخلش بذاری سوپاپ بزرگتر میشه و موتور بهتر راه میره و نفس دهی موتور خیلی بهتر میشه. خب الان این سوپاپ ها رو با هم مقایسه کنیم که سوپاپ چقدر با هم فرق داره. خب الان سوپاپ 125 150 200 من سه نمونه مارک آوردم، همه مارکا رو دارم ولی با هم اینا رو جابجا کردیم که بتونیم. خب این سوپاپ 200 سوپاپ 200 این هم سوپاپ 150 سوپاپ 125. اگر بیان با هم مقایسه کنیم سوپاپ ها رو 125 150 200. خب
125 با هم اول کوچیکاشو با هم مقایسه میکنیم. نگاه کنید این 125 150 چقدر با هم تاثیر دارن؟ 150 کلی از 125 بزرگتره. ولی خب الان 125 200 این 125 اینم 200 چقدر بزرگتره؟ اینقدر ازش بزرگتره. خب این بزرگاشون 150 و 125 شون این 200 این 150 شه. 125 150 با هم کلی تاثیر دارن. این کلی از 150 از 125 بزرگتره. 125 و 200 هم از 20 از 125 خیلی بزرگتره. اینم از 150 و 200. بعد 125 و 150 خیلی با هم تاثیر زیادی ندارن توی وسایل، ولی 200 با 125 150 خیلی تاثیر داره. اگر میخوای بیای موتور رو 200 کنی چیکار میکنی؟ باید میل انگشتی اینا باید عوض بشه، بعد خارا عوض بشه. جاخارشون با هم فرق داره. نگاه جاخارشون با هم فرق داره. و اون پمپ روغنی که میزنه بالا اون باید پره پمپش باید عوض بشه. پره 200 از داخل پوشش در آوردم 37 و اینم 125 و 150 کلی با هم تاثیر دارن. این 200 این 125 و 150 با هم فرق ندارن، یکی میخورن با هم. اینم 200 تاثیرشون خیلیه. این هم باید عوض بشه اگر میخوایم موتور 200. خب دوستان بعدش هم یکی این که باید بچه دیکس و دیکس هم تعویض کنید. اگر 125 150 200 کنید این دیکسش با هم فرق میکنه، ولی 125 150 با هم یکی هستن. اینا مثلا این دورشون فرق میکنه، یکی این که داخلشون اینا فرق میکنه. بعد بچه دیکس اگر 125 باشه بعضیا 4 پیچ هستن بعضیا 5 پیچ. بچه دیکس این 150 5 صفحه که اینا رو میتونید تعویض کنید، ولی 125 150 یکی هستن. نباید میخواید 125 150 کنید اینا رو اصلا تعویض نکنید، فقط واقعا سالم باشن اینا رو تعویض نکنید. ولی این 200 6 پیچ و 6 تا صفحه میخوره. بعد میخواستید 200 کنی اینا رو تعویض کنی خیلی هم راحت‌تر میشه، موتورتون بهتر راه میره و دور اولیش و شتاب اولیش خیلی بالا میره. اگر اینا رو 200 کنید 6 صفحه تاثیر داره و 4 صفحه و اینا این 5 پیچ و اینا تاثیر دارن، ولی توی 125 150 اگر 150 باشه موتورتون 150 باشه 5 پیچ باشه بیای 6 پیچش کنی یا این که این دیکس شو 200 کنید جواب نمیده. 125 150 به هیچ عنوان دیکس 200 نبندید بچه، جواب نمیده. اینو مطمئن باشه جواب نمیده. چرا؟ به خاطر اینکه این دورش فرق میکنه و 125 150 زور پستان و این قدرت پستانش به این هیچ وقت نمیرسه، به 200 نمیرسه، زورش نمیرسه. دیکس 150 رو بیای 200 ببندی بچه دیکس 200 ببندی مشکل نداره و جواب میده. خب دوستان دیگه چیز دیگه نمونده. اگر یه چیزی از قلم افتاده حتما توی قسمت کامنت واسم بنویسید. خیلی خوشحال میشم که لایک کنید ویدیو رو. دمتون گرم. خیلی با این ویدیویی که من الان امروز واسهتون ساختم اینو حتما بفرستی واسه دوستاتون، شاید لازمشون بشه، شاید به دردشون بخوره، شاید به یه بنده خدای کمک کرده باشم. ممنون از لایک کامنت های شما دوستان عزیز.